سلام، من محمد رضام و شما اولین قسمت از سری ویدیوهای فلسفه سیاسی رو تماشا میکنید. من تو این قسمت میخوام درباره زمانی صحبت کنم که فلسفه سیاسی متولد شد. یعنی قراره بریم به یونان 400-500 سال قبل از میلاد مسیح تا ببینیم مردم اون دوران چه نگاهی به حکومت داشتن. پس با من همراه باشید. معمولا اینطور گفته میشه که فلسفه سیاسی از یونان باستان شروع شد، چرا که از اون دوران به بعده که پرسش درباره حکومت به صورت مکتوب دست ما رسیده. احتمال اینکه این مسائل قبل از یونانیان باستان هم مطرح بودن هست. مثلا هرودوت در کتاب تواریخش جلسه‌ای رو شرح میده که در اون 7 نفر از بزرگان پارس که یکیشون داریوش بزرگ بود درباره شکل حکومت صحبت میکنن. این جلسه بعد از کشتن برده‌های دروغین برگزار شده و خیلی ها در صحت وجود چنین جلسه‌ای شک دارن. برای ما مهم نیست که این جلسه واقعا در ایران برگزار شده یا نه. اون چیزی که برای ما مهمه اینه که وقتی هرودوت تاریخش رو مینوشته، یعنی حدود 425 قبل از میلاد مسیح، این مسائل درباره نوع حکومت مطرح بودن. از اونجا که میدونم احتمالاً اکثر شماها سراغ کتاب تواریخ هرودوت نمیرید، این تکش رو از رو میخونم. هرودوت مینویسه 5 روز بعد که آرامش بازگشت، یاران به رایزنی پرداختند و سخنانی گفتند که شاید برخی از یونانیان در اصالت آن تردید کنند، ولی به راستی چون این گفتگویی انجام شده است. نخست اوتانه سخن گفت و عقیده داشت که اداره امور مردم به خود ایشان واگذار شود. او گفت به نظر من قدرت دیگر نباید از آن یک تن یکی از ما باشد. چنین نظامی نه خوشایند است نه خوب. شما دیدید که کمبوجیه با غرور دیوانوار خود چه زیاده روی هایی کرد و گواه غرور و خودپسندی این موقع نیز بودید، که منظور همون برده‌های دروغینه. نظام پادشاهی که اجازه می‌دهد یک مرد خودسرانه و بدون نیاز به حساب پس دادن فرمان روایی کند، چگونه می‌تواند حکومتی متعادل باشد؟ حتی اگر به پارساترین مرد چنین قدرتی بدهید، خواهید دید که به زودی رفتارش دگرگون خواهد شد. بختیاری تازه در او غروری بیاندازه پدید می‌آورد و رشک در او زاده می‌شود. او با این دو عیب رو به تباهی می‌گذارد. جنایات جنون‌آمیز بیشماری انجام می‌دهد، گاه سرمست غرور است و گاه مست رشک، در حالی که حاکم خودکامه که همه چیز دارد نباید حسود باشد. اما ذات قدرت چنین است که می‌خواهد عکس این را به هموطنانش ثابت کند. او روز به روز بیشتر به افراد نیک حسد می‌ورزد، تنها چون زنده اند، و از آنان بیزار می شود. فقط از فرومایه ترین افراد خوشش می آید و خود سرآمد فرومایگان می شود. بدترین تناقض روحیه او آن است اگر به اندازه ستایشش کنی آن را کم می انگارد و بر می آشوبد، و اگر بسیار به ستایش آن را به چاپلوسی برداشت می کند و باز بر می آشوبد. بدتر از همه این که آداب و سنن نیاکانی را سست می کند، به زنان دشنام می دهد و اهانت می کند و هر کسی را بی محاکمه می کشد. برعکس، نظام مردمی در درجه نخست زیباترین نام را دارد که همانا برابری است. دوم آنکه مرتکب هیچ یک از یادروی هایی که یک شاه را می آلاید نمی شود. وظایف و مسئولیت ها به حکم قرعه تعیین می شود. داوران یا همان قضات مراقب اعمال خود هستند و هر تصمیمی در مقابل مردم گرفته می شود. پس پیشنهاد من این است که نظام پادشاهی را کنار بگذاریم و مردم را صاحب اختیار سازیم، زیرا باید تنها روی اکثریت حساب کرد. این بود نظر اوتانه. نگید که تعجب نکردید. واقعا عجیبه که 2500 سال پیش کسی بوده که از دموکراسی و حکومت مردم حرف زده. قبل از اینکه به ادامه گفتگو بپردازیم، بیاین اول یه مقدار این گفته رو بشکافیم. اولین نکته‌ای که اوتانه میگه اینه که چون هیچ نظارتی بر کار پادشاه نیست، نظام پادشاهی
به حکومت خودسرانی تبدیل میشه. یعنی چون نظارتی بر کار پادشاه نیست، یعنی کسی قدرت نداره که به پادشاه بگه این تصمیم خوبه یا نه و تنها تصمیم گیرنده شخص شاهه. اگر پادشاهی تصمیماتی درست نگیره یا دچار رذائل اخلاقی باشه، صدمه بزرگی به کشور و مردم وارد میکنه. اوتانه یه قدم جلوتر میذاره و میگه حتی اگر بهترین فرد رو هم پادشاه کنیم، به مرور اخلاقش خراب میشه. دلیلش هم مشخصه. هیچ کس دوست نداره مدام دیگران بهش میگن داره اشتباه میکنه. هر کس به اندازه عقل خودش تصمیم میگیره و وقتی بهش میگن اشتباه میکنه یعنی عقلش درست کار نمیکنه. مطمئنا در هر جامعه‌ای آدمایی هستن که عقلشون بیشتر از بقیه کار میکنه، ولی پادشاه که خودشو عقل کل میدونه نمیتونه همچین چیزی رو تحمل کنه. برای همین به مرور افراد عاقل و دانا یا حذف میشن یا خونه نشین و دوروبر شاه رو کسایی میگیرن که از لحاظ عقلی نشون بدن پایین‌تر از پادشاه. حالا یا اداشو در میارن یا واقعا همینطورن. این آدمایی که اوتانه بهشون میگه فرومایه یواش یواش باعث جدایی شاه از جامعه میشن و شاه تماس خودش رو با واقعیت جامعه از دست میده و تصمیماتی میگیره که از هیچ عقل سلیمی در نمیاد. اوتانه مشکل نظارت رو با نظارت مردمی حل میکنه و میگه وقتی همه تصمیمات در برابر مردم گرفته بشه، تصمیم گیران مراقب کارشون هستن، چون همین مردم این قدرت رو هم دارن که اولا با این تصمیم مخالف باشن و همه میدونن که این مسئولیت ابدی نیست. برای همین کاری نمیکنن که برگشت ناپذیر باشه، مگه اینکه همه مردم بر سرش توافق داشته باشن که در بین این مردم عقلای جمع هم هستن. اما یه خطر وجود داره که نفر دوم یعنی مگابیز به اون اشاره میکنه. هرودوت مینویسه مگابیز بر پایه یک اولیگارشی را پیشنهاد کرد. او گفت وقتی اوتانه پیشنهاد میکند حکومت خودکامگی را کنار بگذاریم، من با او یکسره همداستانم، اما وقتی اصرار می‌ورزد که قدرت را به مردم سپاریم، اشتباه می‌کند. این بهترین راه حل نیست، زیرا هیچ چیزی ابلهانه‌تر و نامناسب‌تر از یک توده ناآگاه نیست. این اندیشه غیرقابل دفاعی است که برای گریختن از شر نخوت یک خودکامه به نخوت توده مردم، توده لگام گسیخته تن در دهیم. یک خودکامه دست کم می‌داند چه می‌کند، لیک توده حتی این را نیز نمی‌داند و چگونه می‌تواند بداند، در حالی که هرگز دانشی نیاموخته، هرگز خود چیز زیبا ندیده و همچون رود خروشانی در اوج طغیان گیج و مست به امور دولتی یورش میبرد و همه چیز را در هم می‌ریزد. نظام دموکراسی ارزانی دشمنان ایران باد. ما باید از میان شهروندان بهترین ایشان را برگزینیم و قدرت را به ایشان بسپاریم. با این شیوه همه ما در شمار فرمانروایان خواهیم بود و طبیعی است که از بهترین شهروندان بهترین راهنمودها را باید انتظار داشت. من اینجا یه نکته رو بگم و اون این که اولیگارشی با آریستوکراسی متفاوته. شکل حکومتی که مگابیز درباره‌اش صحبت میکنه یعنی انتخاب بهترین شهروندان به آریستوکراسی نزدیکه، نه اولیگارشی که حکومت اقلیتی صاحب قدرت و پول. ما تا اینجا با 3 شکل حکومت آشنا شدیم: پادشاهی، اولیگارشی و دموکراسی که در مورد هر 3 در ویدیوهای بعدی صحبت میکنیم. اما قبل از اینکه این ویدیو رو تموم کنم، جواب داریوش بزرگ که 3مین نظر رو داد هم بخونیم. هرودوت می نویسه داریوش 3مین نفری بود که نظر داد. گفت به نظر من آنچه مگابیز درباره نظام مردمی گفت درست بود، اما درباره اولیگارشی اشتباه می‌کند. در اینجا 3 گونه حکومت به ما پیشنهاد شد. اگر این 3 نظام را در بهترین شکل آنها پنداریم و بگوییم بهترین دموکراسی است یا بهترین اولیگارشی است یا پادشاهی، باز پادشاهی بر همه آنها برتری دارد. به راستی اگر یک فرد تمام فضایل را داشته باشد، هیچ نظام حکومتی بهتر از فرمانروایی یک تن نیست. چنین کسی به خوبی می‌داند چگونه از منافع عمومی پاسداری کند و برنامه‌های او علیه دشمنان از هر نوع حکومت دیگری بهتر پنهان نگاه داشته خواهد شد. در رژیم اولیگارشی که اشخاص برگزیده
در رژیم اولیگارشیک اشخاص برگزیده تمامی استعداد خود را در خدمت حکومت قرار می‌دهند، همواره بدترین دشمنی‌ها میانشان بروز می‌کند. هر کس می‌خواهد خود رهبر باشد و دیگران نظراتش را بپذیرند و در نتیجه همه از یکدیگر متنفر می‌شوند. از نفرت نفاق برمیخیزد و از نفاق کشتار یکدیگر و از میان این آشفتگی و کشتار ناچار فرمانروای واحدی پدید میآید تا به آشوب پایان دهد و همین برتری این نظام را نشان می‌دهد. در نظام دموکراسی که قدرت در دست توده مردم است، گریختن از شر فساد ممکن نیست. آنگاه فساد در زندگی عمومی نه تنها باعث پیدایش نفرت میان بدکاران، بلکه موجب دوستی شدید میان ایشان می شود و سود برندگان نیاز دارند به تفاهم برسند تا کل جامعه را بهتر تاراج کنند. این وضع ادامه می یابد تا فردی به دفاع از مردم برخیزد و این اعمال را سرکوب کند و در آن صورت ستایش عموم را برمی‌انگیزد و به زودی فرمانروایی فقط از آن او می شود و بالا رفتن این گونه قهرمانان از پلکان قدرت بار دیگر ثابت می کند که نظام پادشاهی بهتر از همه است. در پایان سخن کوتاه، ما این آزادی خود را از کجا به دست آوردیم؟ آن را مرهون چه کسی هستیم؟ و از آنجا که همه را مدیون یک مرد هستیم که منظور همون کوروشه، نظر من آن است که همین نظام را نگاه داریم. وانگهی وقتی نظام نیاکانی ما نیک است و خوب عمل می کند، چرا باید آن را کنار بگذاریم؟ در جواب داریوش دو نکته از همه مهمتره. یکی این که پادشاهی رو امری ناگزیر میدونه و دوم این که پادشاهی رو نظام نیاکانی میدونه که کار میکنه. فعلا همینا رو که گفتم داشته باشید تا در قسمت بعدی بیشتر درباره هر سه نوع نظام هایی که گفتم حرف بزنیم. بسیار ممنونم که تا اینجا همراه من بودید. اگه این ویدیو رو دوست داشتید با لایک و کامنت از کانال حمایت کنید و برای اطلاع از انتشار قسمت های بعدی حتما کانال رو سابسکرایب کنید.